درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با یک آموزش جذاب و زیبای دیگه. کاور کوسن هستش که بسیار جذاب و یک کار ماندالایی هست. اندازه این کاور کوسنمون با توجه به قلاب و کانوایی که من بافتم 40 سانتی متر هستش. کانوام آکریل بافت و نوموتا با هم دیگه ترکیب بافتم چون که تقریبا ضخامتشون در یک حد هست و قلابم هم شماره 3 میل هستش. یک کار بسیار جذاب و زیبا. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید. دوستان ما در ویدیوی قبلی از رج 1 تا 14 این کار رو بافتیم و اون رو تبدیل به یک دستگیره کردیم که دورو بود و گرد بافیش رو هم براتون آموزشش رو گذاشتم. لینکش رو میذارم، اگه دوست داشتید میتونید اون رو هم تماشا کنید. و ادامه بافت رو در این ویدیو داریم. پس برای رج 1 تا 14 این کاور کوسنمون در ویدیوی قبلی رو ببینید و ادامه بافت رو در این ویدیو با من همراه باشید. مرسی از همراهی همه شما عزیزان. مرسی از پیام‌های بسیار زیباتون که به من انرژی میده. ممنونتون میشم که ویدیوها رو در یوتیوب دنبال کنید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. برای شروع رج 14 با رنگ بعدی کارمون رو شروع میکنیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم. یک زنجیره میزنم و همونجا شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه از اولین پایه. 1 2 3 4. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه. 1 2 3. روی پایه ها هر کدوم یک کوتاه، یعنی 4 تا کوتاه. 1 2 3 و 4. پس تو این رج توی همه فضاهای زنجیره‌ای 3 تا پایه کوتاه میبافیم و روی پایه بلند هم که 4 تا پایه بلند هست تو هر قسمت 4 تا پایه کوتاه میبافیم و به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم ما باید توی این رج 168 تا پایه کوتاه داشته باشیم. این بس میزنیم. ببینید این زنجیره اول بافتم هست از اون 3 تا زنجیره که توی این فضا زدیم. زنجیره پای کوتاه اول بافتم هست. لوپ جلو، لوپ پشتی. به لوپ پشتی یک پایه بست میزنم. برای شروع رج 15 با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم. همونجا تو همون لوپ پشتی یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. من میام این پایه کوتاه اولم رو بهش مارکر میدم که گمش نکنم. در ادامه بافتم پایه بعدی رو رها میکنم. میام پایه بعد لوپ پشتی روی 6 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 2 لوپ پشتی 3 4 5 و 6. یک زنجیره میزنم. یک پایه رو رها میکنم. از روی پایه بعدی لوپ پشتی 1 6 تا کوتاه. 2 3 4 5 و 6. یک زنجیره، یک پایه رها، لوپ پشتی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. یک زنجیره، یک پایه رها. از روی پایه بعد الگو تکرار میشه. روی 6 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. یک زنجیره، یک پایه رها، 6 تا پایه کوتاه و همین الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم.
در آخر رج دوستان ببینید 5 تا پایه کوتاه بافتم. یک کوتاه هم که اول رج بافته بودیم دیگه، یک کوتاه یک زنجیره که بافته بودیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه شروع رجمون و یک زنجیره میزنیم، نخمون رو قطع میکنیم و رج رو به انتها میرسونیم. به این صورت برای شروع رج 16 من با رنگ یاسی بافتم رو ادامه میدم. میایم نخمون رو از روی یکی از پایه هایی که ببینید قبلش زنجیره و پایه رها شده بوده، از روی اون پایه کارمون رو شروع میکنیم، یعنی پایه‌ای که قبلش فضای زنجیره‌ای بوده. روی خود پایه میام نخم رو به این صورت وصلش میکنم، 3 زنجیره میزنم، 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند و روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم میرسم به فضای زنجیره‌ای. من این زنجیره و فضا رو رها میکنم، از روی پایه بعدی ادامه میدم. 6 و 7 که رو هم با 3 تا زنجیره شد. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه بلند. پایه بعدی رو میام 2 تا پایه بلند یک جا می بافم، 1 و 2 ادامه میدم، 8 تا پایه بلند، 1 2 3 بله سومی رو بافتیم، به زنجیره و فضای زنجیره میرسیم. این فضا و زنجیره رها میشه، از پایه بعدی 4 5 6 7 و 8. به این صورت ببینید این دوتایی رو که بافتیم از اون به این ور، 1 2 3 4 5 6 7 8. پایه بعد 2 تا پایه یک جا می بافم، 1 و 2. دوباره رسیدم به فضای زنجیره‌ای و زنجیره، این زنجیره و فضا رها و روی 8 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 رها میشه، 7 و 8. پایه بعدی 2 تا پایه یک جا، 1 و 2 و به همین صورت الگو رو تکرار میکنم. روی 8 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، به زنجیره و فضای زنجیره رسیدیم، رها میشه، روی پایه بعدیش 2 تا پایه بلند یک جا بافته میشه. به آخر رج که رسیدیم من 8 تایی آخر رو بافتم، پایه آخر 2 تا پایه بلند زدم و میام بست میزنم، این فضای آخر رها میشه و بست میزنم روی اولین پایه بلندم و نخم رو قطع میکنم. در پایان رج 16 ما باید 160 پایه بلند داشته باشیم. برای شروع رج 17 با رنگ کرم رنگم بافتم رو شروع میکنم از روی یکی از پایه ها. حالا من همون جایی که بست زده بودم دوباره نخم رو میام وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم و روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8
9 که با کوتاه اولی که بافتم 2 4 6 8 10 تا پایه کوتاه دارم. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط می بافم. 1 2 3 4 و 5. در ادامه 9 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا اینجا میخوام گوشه اول بافتم رو شکل بدم. 2 بار نخ سر قلاب روی پایه بعدی شروع به بافت پایه دوبل میکنم. 1 همونجا، 2 و 3 پایه دوبل روی یک پایه بافتم. 1 2 3 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی 3 پایه دوبل میبافم. 1 2 و 3. این میشه گوشه اول بافت من. و در ادامه 9 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 5 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 5. 10 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 5 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 و 5. 9 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. به این صورت. خب حالا روی پایه بعدی میام گوشه دوم بافتم رو شکل میدم. 2 بار نخ سر قلاب. پایه بعد 3 تا پایه دوبل. 1 2 و 3. 1 2 3 زنجیره روی پایه بعدی 3 بار دیگه پایه دوبل ها رو تکرار میکنیم. 1 2 و 3 و الگو رو تکرار میکنیم. ببینید من 2 تا گوشه بافتم الان کامل شده. در ادامه بافتمون 9 تا پایه بلند، 5 متوسط، 10 کوتاه، 5 متوسط، 9 بلند تا برسیم به گوشه سوم بافتمون. دور تا دور کارمون الگو رو تکرار میکنیم. برای شروع رج 18 با رنگ بعدی، دوستان من رنگ بعدی همین رنگی هست که اینجا استفاده کردم، یعنی توی موتیف دستگیره با رنگ آبی نفتی استفاده کرده بودم، الان جابجا کردم، فکر نکنید رنگ جدیده هستش. خب بافت رو ادامه میدیم. از فضای زنجیره گوشه میام 3 تا زنجیره وصل میکنم. 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا 5 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5.
که با 3 تا زنجیره میشه 6 تا. 1 2 3 4 5 6. خب حالا 3 زنجیره، 1 2 3 زنجیره میزنم، این 2 تا نخ پایین رو میگیرم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت. دوباره میام توی همون فضای زنجیره گوشه 6 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. این الگو توی 4 تا گوشه تکرار میشه. در ادامه بافت حالا میام 3 تا پایه رو رها میکنم. این 3 تا پایه دوبل هایی که اینجا بافته بودیم در واقع رها میشه و میام از پایه بعدی، از روی پایه بلند 12 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. به این صورت 2 4 6 8 10 12. بله. 3 پایه متوسط میبافم. 1 2 و 3. 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 3 پایه متوسط. عذر میخوام. 1 2 3. در ادامه 12 پایه بلند رو تکرارش میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. درست روی آخرین پایه بلندم بافته میشه. خب به این صورت. حالا میرسیم به گوشه. دوباره توی گوشه این 3 تا پایه دوبل هامون رو رها میکنیم. در فضای زنجیره‌ای 6 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. در ادامه 3 زنجیره میزنم. 1 2 3 و اون رو تبدیلش میکنم با یک بست به پایه پیکوت. دوباره همونجا 6 تا پایه بلند تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 و به این صورت گوشه دومم رو کامل کردم و از ابتدای رشت دوباره از اول پایه بلند ها تکرارش میکنیم. یعنی 3 تا پایه 1 2 3 این 3 تا پایه دوبل رو رها میکنیم. از روی اولین پایه بلند شروع به باف میکنیم و 12 تا پایه بلند میبافیم و به همین صورت 12 پایه بلند، 3 متوسط، 8 تا کوتاه، 3 متوسط، 12 پایه بلند، 3 پایه دوبل رها در گوشه بافت گوشه با 6 تا پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پیکوت، 6 تا پایه بلند و به همین روش دور تا دور الگو رو کامل میکنیم. برای شروع رج 19 با رنگ کرم دوباره شروع میکنیم. رنگی که توی این قسمت هم به کار رفته چون که قرار هست روی اینها بافت بزنیم، پس رنگ هم رنگش رو برمیداریم. میایم از فضای زنجیره‌ای توی خود پایه پیکوت قلاب رو وارد میکنیم و یک زنجیره میزنم. همونجا یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه 1 2 3
4 زنجیره میزنم. این پای بلندها رو کلا رها میکنم، میام توی رج 17 این پای دوبل هایی که اینجا بافته بودیم 2 بار نخسر قلاب دور هر کدوم از این 3 تا پایه رو میگیرم و یک پایه دوبل نیمه میبافم. 1 پایه بعدی، 2 پایه بعد، 3 پایه دوبل نیمه بافتم. حالا همه رو یکی میکنم، یک خوشه میزنم، 1 2 زنجیره. ببینید پشت بافتمون ما به این پایه بلندها دیگه کاری نداریم. از ابتدای پایه بلندهایی که این قسمت بافتیم شروع به بافت میکنیم. میام 1 از پایه بلند اولش 1 2 3 4 پایه رو رها میکنم. روی پایه بعدیش میام 2 تا پایه متوسط، 1 پایه بعد میخوام 2 پایه متوسط بافتم، 2 زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک متوسط، 1 و 2 زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها، پایه سوم از پایه سوم 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2 1 2 زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 و 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، 2 تا پایه کوتاه میبافم، 2 تا متوسط بافتم، 1 2 3 تا کوتاه تا به اینجا، 2 تا زنجیره، 2 پایه رها، 2 تا پایه بعد دوباره هر کدوم 2 تا کوتاه میبافم. این الگومون هست. خب 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میکنم، 1 2 رها، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط، یعنی 2 تا متوسط بافتم، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا پایه برامون میمونه که رها میشه. درست مثل ابتدای بافتمون که 4 تا پایه رها شد، اینجا هم 4 تا پایه رها و 2 تا زنجیره، 1 2 پایه بلند ها این 4 تا رها میشه. میام روی 3 تا پایه دوبلی که اینجا دارم توی رج 17 دور هر کدوم به صورت برجسته از روی یک پایه دوبل نیمه، 1 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این پای 6 تا پایه بلند رو رها میکنم، درون پایه پیکوتم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. دوباره میام 6 تا پایه بلند رها میشه، دور پایه دوبل ها هر کدوم یک پایه دوبل نیمه، 3 تا پایه دوبل داشتیم دیگه، 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. اینجا میشه گوشه بافتم که توی هر 4 قسمت باید به این صورت بافته بشه. در ادامه الگوم تکرار هست، 1 2 3 4 پایه رها، از پایه بعد روی پایه بعدی یعنی یک متوسط، پایه بعد یک متوسط، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک متوسط، 1 2 زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها، از پایه بعد 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، از پایه بعد 2 کوتاه، 2 زنجیره. این الگوی 2 پایه کوتاهی بعد 4 بار تکرار بشه، 1 2 پایه رها، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 و 2 زنجیره میزنم، یک بار دیگه تکرار میکنم، 2 پایه رها،
از پایه بعد 2 کوتاه، 1 و 2، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 2 تا متوسط، 1 و 2، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 2 متوسط، 1 و 2، 2 زنجیره، 4 تا پایه آخر. این پایه ها رها میشه. دوباره میام دور دوبل های رج 17 هر کدوم توی رج همرنگ یک پایه دوبل برجسته از رو نیمه و همه رو یکی میکنیم. یک خوشه، 1 2 3 4 زنجیره در فضای زنجیره پیکوت، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره و دوباره دور دوبل های رج 17 هر کدوم یک دوبل برجسته از رو نیمه. 3 تا بود دیگه. این هم سومیش، یکی میکنم، یک خوشه میبافم، 2 زنجیره و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. ببینید این گوشه بافتمون هست، این همین گوشه. خب به این صورت دور تا دور بافتمون الگو رو کامل کنیم. بعد شروع رج 20 با رنگ یاسی بافتمون رو ادامه میدیم. به این صورت این پایه ها رو میاریم روی بافت و زنجیره ها پشت بافت قرار میگیره که روی این پایه ها بافت بزنیم. خب کارمون رو شروع میکنیم. به این صورت از قسمت گوشه بافت بعد از خوشه یک فضای زنجیره‌ای داریم. این فضا رو رها میکنیم، میایم روی این 2 تا پایه متوسطی که بافته بودیم، روی پایه اولش، پایه متوسط اولمون نخمون رو میایم وصلش میکنیم و 2 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه متوسط. پایه بعدی یک پایه متوسط، یعنی 2 تا پایه متوسط در واقع بافتم. حالا میایم این توی رج 19 این پایه های رها شده، این 2 تا پایه که رها کردیم، 2 بار نخ سر قلاب میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه دوبل، بعدیش هم یک پایه دوبل، یعنی من 2 تا پایه دوبل با 2 زنجیره میزنم. روی پایه ها دیگه بافت نمیزنم، بافتمون توی پایه های رها شده رج 19 هست. 2 تا پایه بعدی هر کدوم یک پایه بلند، 1 و 2، 2 زنجیره میزنم، پایه ها رو رها میکنم. 2 تا پایه رها شده هر کدوم یک پایه بلند، 1 و 2، 2 زنجیره، 2 تا پایه رها شده رج 19 هر کدوم یک پایه بلند، البته به صورت برجسته از رو هستن، 2 زنجیره به این صورت. دوباره 2 تا پایه رها میشه، 2 تا پایه بعد هر کدوم توی رج رها شده، توی رج 19 پایه های رها شده هر کدوم یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو، 2 زنجیره میزنم، 2 رها شده، 2 تا پایه آخر رها شده توی این رج هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم، 1 پایه بعدیش هم 2، به این صورت. و در ادامه 2 تا پایه آخر دیگه زنجیره نمیزنم. این 2 تا پایه متوسطام هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. گندمیش رو بگیریم، 1 و 2. ببینید شکل بافتمون رو. ببینید دوستان، 2 تا پایه رها شده اول و آخرش رو هر کدوم 2 تا دوبل برجسته از رو بافتم و 1 2 3 4 5 تا پایه بلند برجسته از رو، یعنی 5 تا دوتایی به این صورت. و 2 تا پایه آخر رو هم که اومدم هر کدوم یک پایه متوسط بافتم و 2 زنجیره میزنم. این خوشه رو رها میکنم، این پایه بنفشه رو میکشم میارم بیرون. 6 تا پایه داشتم این قسمت دیگه. خب روی 3 تا پایه اول 2 بار نخ سر قلاب، روی 3 تا پایه اول هر کدوم به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل نیمه، 1 2
و 3. حالا همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه. 1 2 1 2 3 4 زنجیره میزنم. 3 تا پایه بعدی هم به همین صورت هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. همه رو یکی میکنم یک خوشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، ادامه میدم. 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه دوبل نیمه. 1 2 و 3. به این صورت 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و یک بار دیگه تکرار میکنم روی 3 تا پایه باقی مونده توی این قسمت. هر کدوم یک پایه دوبل نیمه. 1 2 و 3. همه رو یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. ببینید بافتمون رو به این صورت. ما اینجا 4 تا خوشه داریم الان و در ادامه 2 زنجیره میزنم. این خوشه، این فضا رها میشه. روی این 2 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. 1 و 2. در ادامه میام 2 تا پایه رها شده رج 19 هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم. 1 و 2. حالا 2 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو و الگو رو دیگه از اول رج باید تکرار کنم. 2 زنجیره، الگوی پای بلند تا 4 بار تکرار میشه و به همین صورت تکرار میکنیم بافتمون رو. ببینید این شکل گوشه بافتم هست. به همین صورت اینجا ادامه میدم. 2 تا پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، 1 2 3 تا به اینجا اون رو تکرارش میکنم. خب به این صورت دوستان ببینید من این دوتا رو که پای دوبل برجسته از رو بافته بودم 1 2 3 4 5 تا دسته هر کدوم 2 تا پای بلند برجسته از رو بافتم فاصله 2 زنجیره و در ادامه 2 تا پایه آخر هر کدوم یک دوبل برجسته از رو می بافم. 1 و 2. دور 2 تا پایه متوسط هم هر کدوم یک روش هر کدوم یک پایه متوسط می بافم ساده و 2 زنجیره میزنم اینجا و میام این الگوی درست الگوی خوشه هایی رو که اینجا بافتم این قسمت تکرار میکنم و بافت رو به همین روش کامل میکنم. به گوشه که میرسم درست بافت خوشه ها رو که اینجا توی این گوشه تکرار کرده بودیم اینجا تکرار میکنم و به همین صورت رج رو کامل میکنم. برای شروع رج 21 بافتمون رو شروع میکنیم با رنگ کرم. از قسمت گوشه بافتمون این فضای 2 زنجیره‌ای رو رها میکنیم. از اولین فضای 4 زنجیره‌ای این فضا بافت رو شروع میکنیم. میایم نخمون رو اینجا وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم و همینجا میام 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. در ادامه بافتم دور خوشه در واقع خوشه دوم هست یک پایه قسمت بالاش رو فقط میگیرم متوسط به صورت برجسته از رو میبافیم. در فضای زنجیره ای میشه گوشه بافتمون این فضا. حالا ابتدا 3 پایه متوسط میبافم. 1 2 و 3. 2 زنجیره میزنم. همونجا 3 پایه متوسط دیگه میبافم. 1 2 و 3. دور خوشه یک متوسط برجسته از رو میبافم. در فضای زنجیره بعدی 3 پایه کوتاه میزنم. 1 2 و 3.
دور خوشه چهارم هم هست اینجا، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. در فضای دو زنجیره آخر 2 تا پایه کوتاه، 1 و 2 به این صورت. حالا روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه میبافم. 1 پایه اول جا نمونه، 2 3 و 4. میام روی پایه های رها شده در رج 20. حالا اینجا توی رج همرنگش هست 2 تا پایه متوسط میبافم صورت ساده. 1 پایه بعدی و 2. روی 2 تا پایه توی رج 21 هر کدوم یک کوتاه. 2 پایه های رها شده رج قبل توی رج همرنگ هر کدوم یک پایه متوسط، 1 و 2. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 و 2. پایه های رها شده هر کدوم یک پایه متوسط، 1 و 2. و به همین صورت اون رو ادامه میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، پایه های رها شده یک متوسط، 2 تا کوتاه، 2 متوسط، 2 تا کوتاه، 2 متوسط، ادامه میدم تا به آخر. به این صورت دوستان ببینید من بافت رو انجام دادم. اشتباهی گفته بودم رج 20 این پایه های رها شده برای رج 19 هستش. خب در آخر ما 4 تا پایه داریم. روی 4 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 و 4. به اولین فضای دو زنجیره‌ای که میرسم 2 تا پایه کوتاه میبافم. دور خوشه اولم یک کوتاه برجسته از رو میبافم. در اولین فضای 4 زنجیره گوشه حالا میام 3 تا پایه کوتاه هم اینجا میبافم، 1 2 و 3. دور خوشه یک متوسط برجسته از رو میبافم. در فضای زنجیره بعدی میشه گوشه بافتم، 3 متوسط، 1 2 3. 2 زنجیره همونجا، 3 پایه متوسط، 1 2 و 3. دور خوشه یک متوسط برجسته از رو. در فضای 4 زنجیره 3 کوتاه، دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو. در فضای زنجیره آخر 2 تا پایه کوتاه و گوشه دوم رو کامل کردیم. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم، 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره رها شده رج 19 یک پایه هر کدوم، یعنی 2 تا پایه هر کدوم یک متوسط. روی 2 تا پایه رج قبل رج 20 2 تا پایه کوتاه و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. روی پایه های رها شده هر کدوم یک متوسط، روی پایه های رج قبل 2 کوتاه و به همین روش. این الگو رو دور تا دور کار کامل میکنیم. به فضای گوشه هم که رسیدیم درست چیزی که توی گوشه بافتمون اون رو بافته بودیم کامل میکنیم. به این صورت ادامه میدیم. برای شروع رج 22 بافتمون رو شروع میکنیم. میایم از قسمت فضای زنجیره گوشه بافتمون نخمون رو وصلش میکنیم. 2 زنجیره به عنوان یک پایه متوسط میزنم و 2 تا زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله. رو هم 4 تا زنجیره زدم. توی همون فضا یک پایه متوسط میبافم، یعنی گوشمون شد یک متوسط، 2 زنجیره، یک پایه متوسط. و در ادامه میام 9 تا پایه متوسط میبافم از روی اولین
پایه شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. میام در فضای زنجیره رها شده توی رج 19 به این صورت قلاب رو وارد میکنم. 3 تا پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 و 3. همه رو یکی میکنم و به این صورت یک خوشه بافتم. و در ادامه بافتمون حالا پشتش میام یک پایه رو رها میکنم و در ادامه از پایه بعدی 30 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4. به این صورت 30 تا پایه متوسطم رو که بافتم، حالا یک پایه اینجا رها میشه. در ازاش میام توی فضای زنجیره‌ای رج 19 رو میگیرم که با کرم بافتم و با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم به این صورت. و همونطور که گفتم یک پایه پشتش رو رها میکنم، از پایه بعدی شروع به باف میکنم. 9 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو که بافتم میرسم به فضای زنجیره گوشه بافتم. در فضای گوشه یک متوسط 2 زنجیره، همونجا یک پایه متوسط دیگه میبافم و بافت رو تکرار میکنم روی از اولین پایه 9 تا پایه 9 تا متوسط. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. میام روی پایه رها شده رج 19 با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم. همه رو یکی میکنم. یک پایه پشتش رو رها میکنم، از روی پایه بعدیش شروع میکنم و 30 تا پایه متوسط میبافم و به همین روش الگو رو تکرارش میکنم. ببینید این میشه قسمت گوشه بافتمون. به همین صورت 2 تا 2 رو کامل میکنم. برای شروع رج 23 با رنگ بعدی میایم از فضای زنجیره گوشه قلاب رو وارد میکنیم، نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره، دوباره همونجا یک پایه کوتاه. پس بافت گوشه میشه یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه‌ای که دارم میام 10 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. به این صورت به خوشه رسیدم. دور خوشه یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. و روی 30 تا پایه بعد از اولین پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4. این صورت 30 تا پایه کوتاه رو که بافتم، به خوشه که رسیدم دور خوشه یک پایه بلند برجسته از رو می بافم
و از روی اولین پایه شروع میکنم روی 10 تا پایه 10 تا کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. به فضای گوشه که رسیدم بافت گوشه رو میرم یک کوتاه یک زنجیره همونجا یک پای کوتاه و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. برای شروع رج 24 با رنگ کرممون بافتمون رو شروع میکنیم از فضای زنجیره گوشه بافتمون. یک کوتاه یه زنجیره یک کوتاه داشتیم دیگه، نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره به عنوان فاصله میزنم و همونجا یک پایه بلند دیگه، یعنی گوشه بافتمون میشه 3 زنجیر، یک پایه بلند 2 زنجیره یک پایه بلند و در ادامه پایه اول رو رها میکنم، از پایه بعدی شروع به بافت میکنم، 25 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 25. پایه بعدی رو رها میکنم، روی پایه بعد با 5 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم، 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم روی اولین پایه بلند از این 5 تا و یک ذرتی، یک زنجیره میزنم، ذرتی رو جمعش میکنم و یک زنجیرش رو زدم، یک پایه بعدش رو رها میکنم، از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنیم و 25 تا پایه بلند میبافیم روی 25 پایه. به این صورت ادامه میدیم اون رو تا برسیم به فضای زنجیره گوشه و به این صورت به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدیم تکرار میکنیم یک پایه بلند 2 زنجیره و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافیم و بافت رو تکرار میکنیم. پایه اول رو رها میکنیم، از روی پایه بعد شروع به بافت میکنیم روی 25 تا پایه، هر کدوم یک پایه بلند میبافیم و بعد از اون یک پایه رها با 5 تا پایه بلند یک ذرتی، یک پایه رها و 25 پایه بلند دیگه و به این صورت الگو رو کامل میکنیم. برای شروع رج 25 با رنگ بعدی از قسمت گوشه بافتمون قلاب رو وارد میکنیم و 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و 1 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه بلند دیگه همونجا میشه گوشه بافتم، 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند. در ادامه از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه میبافم، در واقع روی 25 پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت 25 تا پایه بلند میبافم به این صورت و روی پایه بعدی میام 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه از این 5 تا پایه بلندی که بافتیم و اون رو تبدیل به یک ذرتی میکنم، با یک زنجیره اون رو میبندمش. در ادامه دور ذرتی بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک ذرتی، 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم روی اولین پایه بلند از 5 تا و یک ذرتی، با یک زنجیره اون رو میبندمش و دوباره از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم، 25 تا پایه بلند میبافم به همین صورت.
25 تا پایه بلند میبافم. به قسمت گوشه بافتم که رسیدم تکرار میکنم مثل ابتدای رج، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند و به این صورت دور تا دور اون رو کامل میکنم. برای شروع رج 26 با رنگ بعدی از فضای زنجیره‌ای گوشه باز هم بافتمون رو شروع میکنیم. 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافیم. 2 زنجیره برای فاصله توی همون فضا 2 تا پایه بلند دیگه. پس بافت گوشمون 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند و از روی اولین پایه شروع میکنیم. روی 26 پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. به این صورت 26 پایه بلند بافتم. روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 2 3 4 5 بست میزنیم به این 5 تا پایه بلند. به اولین پایه بلند از این 5 تا یا یک زنجیره میزنم. دور پایه ذرتی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. حالا یک پایه برجسته ما اینجا از رج قبل داریم. روی این پایه هم 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنیم روی اولین پایه از این 5 تا یک زنجیره، یک ذرتی. دور ذرتی بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و روی پایه بلند بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی. 2 3 4 5 و بست روی اولین پایه از این 5 تا یک پایه ذرتی، یک زنجیره. از روی پایه بعدی الگو رو ادامه میدم. روی 26 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. به این صورت 26 تا پایه بلند میبافیم. به فضای گوشه که رسیدیم 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. این قسمت پایه ذرتی هامون هست که به این شکل در اومده و اون رو کامل میکنیم. برای شروع رج 27 من اومدم با رنگ جدید از گوشه بافتم 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند بافتم و 27 تا پایه بلند رو بافتم. روی پایه بعدی اومدم با یعنی با 5 تا پایه بلند 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند زدم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی، یک زنجیره. دور ذرتی بعدی یک پایه بلند برجسته از روی پایه بلند برجسته تک رج قبل با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی دیگه میبافم. 3 4 و 5 بست میزنیم روی اولین پایه بلند از این 5 تا یک زنجیره. دور ذرتی بعدی یک پایه بلند برجسته از روی پایه بلند برجسته تک 5 تا پایه بلند 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند میبافیم و اون رو تبدیل میکنیم به یک پایه ذرتی با بست روی اولین پایه بلند از این 5 تا یک زنجیره میزنم. دور ذرتی بعدی یک پایه بلند برجسته از روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی دیگه میبافم. این قسمت بافت روی 3 ضلع دیگه به همین شکل تکرار میشه. خب 5 تا رو که بافتم بست روی اولین پایه یک ذرتی و از روی اولین پایه بعدی شروع میکنم. روی 27 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به گوشه بافت که رسیدم 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند رو تکرار میکنم. ببینید دوستان اینجا الان تعداد ذرتی های ما تبدیل به 4 تا شد. ابتدا 1 2 3 و 4 و به همین ترتیب الگو رو کامل میکنیم. برای شروع رج 28 و رج پایانی بافتمون از گوشه بافت
نخمون رو وارد میکنیم، یک زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه، یک زنجیره میزنم، تکرار میکنم، یک پایه کوتاه اونجا توی 4 تا گوشه تکرار میکنیم، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه و ادامه میدیم بافت رو. روی هر کدوم از پایه ها توی این رنج ما یک پایه کوتاه میبافیم. روی همه پایه ها، حتی پایه ذرتی ها، یک پایه کوتاه و روی پایه برجسته ها هم به همین صورت هر کدوم یک پایه کوتاه می بافیم و به این صورت رنج رو به انتها می رسونیم. ممنون که تا این لحظه از ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.